به نام نور، درود و مهر به یوتیوب چنل ایهان اسرار جهان هستی به خونه خودت خیلی خوش اومدی. من رویا تاروخ هستم و با عشق در رابطه با یک تاریخ نجومی میخوام با شما صحبت کنم. بله، 23 آگوست، روزی که در اون چند انرژی مهم آسمانی با یکدیگه درگیر میشن و تصویری از یک کشمکش بسیار جالب رو ایجاد میکنن. کشمکش میان حرکت کردن و صبر کردن، میان واکنش نشان دادن و فکر کردن، میان پدال گاز و ترمز و شاید مهمتر از همه میان چیزی که احساس میکنیم باید همین حالا انجام بشه و چیزی که بخش عاقل‌تر وجودمون به ما میگه صبر کن، هنوز زمانش نرسیده. توی این ویدیو میخوام این پیکربندی رو قدم به قدم بررسی کنم و ببینیم چرا 23 آگوست میتونه از نظر نمادین روزی برای احتیاط، بازنگری و تصمیم گیری آگاهانه باشه. اما قبل از شروع ویدیو الان یک سوال از شما عزیزان جان دارم. مدتی بود که من آپدیت های انرژی روزانه رو به اشتراک نگذاشته بودم. یه سوال از شما عزیزان این که آیا تمایل دارید این آپدیت ها به صورت روزانه با شما به اشتراک گذاشته بشه؟ و از طرفی اگر متوجه شده باشید آپدیت های انرژی ها بیشتر اون القاء مثبت رو داره و از بعد مثبت مطالب رو برای شما رونمایی میکنه. آیا روزهایی بوده که حس سنگینی داشتید اما با دیدن این آپدیت ها انرژی خاصی گرفتید؟ میخوام در رابطه با نظرتون نسبت به آپدیت های روزانه و همچنین انرژی هایی که دریافت کردید بنویسید و این نظر شما برای من خیلی مهمه. بسیار خوب، بریم و تا انتهای ویدیو با من باشید. مریخ در سرطان. وقتی عمل کردن با احساسات ترکیب میشه. یکی از مهمترین بخش این پیکربندی حضور مریخ در برج سرطانه. در نجوم مریخ نماد انرژی، حرکت، انگیزه، جنگیدن، اقدام کردن و واکنش سریع هست. مریخ همون بخشی از وجود ما هست که میگه برو، انجامش بده، همین الان حرکت کن. اما سرطان با دنیای احساسات، امنیت، خانواده، گذشته و واکنش‌های عاطفی ارتباط داره. پس وقتی مریخ در این نشانه قرار میگیره میتونیم به صورت نمادین با ترکیبی از انرژی زیاد و احساسات شدید روبرو باشیم و این ترکیب همیشه ساده نیست. چرا؟ چون وقتی احساسات بسیار شدید میشن تصمیم‌های ما ممکنه دیگه کاملا منطقی نباشن. ممکنه چیزی رو بگیم که چند ساعت بعد آرزو میکردیم که ای کاش این حرف رو نزده بودم. ممکنه پیامی رو از روی عصبانیت ارسال کنیم. ممکنه رابطه ای رو ناگهانی قطع کنیم. ممکنه تصمیمی مالی بگیریم که فقط به این دلیله که در اون لحظه احساس خاصی داریم و بعد وقتی هیجان فروکش کرد با خودمون بگیم چرا این کارو کردم؟ اینجاست که موضوع ماه اهمیت پیدا میکنه. ماه در مقابل مریخ. در این پیکربندی ماه و مریخ در مقابل یکدیگر قرار دارند. از نظر استرولوژی مقابله میتونه نماد کشمکش و دو قطبی شدن باشه. یک طرف میگه احساس میکنم باید همین حالا عمل کنم، طرف دیگه میگه صبر کن، اول ببین چه اتفاقی در حال رخ دادنه. و این دقیقاً همون چیزی هست که ممکنه در زندگی روزمره هم تجربه کنیم. شاید یک نفر حرفی بزنه و شما فوراً بخواید جواب بدید. شاید کسی رفتاری انجام بده و اولین واکنش شما این باشه که رابطه رو ترک کنید. شاید پیشنهادی به شما داده بشه و هیجان زده بشید و بخواید همون لحظه قبولش کنید. اما مسئله اینجاست، اولین واکنش همیشه بهترین تصمیم نیست. گاهی اولین واکنش فقط یک احساسه، نه یک حقیقت. زحل ترمزی که نمیخوایم بشنویم. حالا وارد بخش مهم بعدی میشیم.
اگر مریخ رو پدال گاز در نظر بگیریم، زحل شبیه ترمزه. مریخ میگه برو، زحل میگه صبر کن. مریخ میگه ریسک کن، زحل میپرسه پیامدش چیه؟ مریخ میگه من این رو میخوام، زحل میپرسه آیا واقعا بهش نیاز داری؟ و در چنین شرایطی ممکنه احساس کنیم بین این دو انرژی گیر افتادیم. از یک طرف میخوایم حرکت کنیم و از طرف دیگه چیزی درونمون میگه که هنوز نه. و شاید پیام اصلی این پیکربندی دقیقاً همین باشه. قرار نیست همیشه بین حرکت و توقف یکی رو نابود کنیم. گاهی باید یاد بگیریم گاز و ترمز رو همزمان آگاهانه مدیریت کنیم. نپتون وقتی نمیدونیم چه چیزی واقعیه. اما داستان همینجا تمام نمیشه. نپتون هم در این تصویر حضور داره. نپتون در نگاه نمادین با رؤیاها، ایدئال سازی، شهود، ابهام و گاهی توهم و سرخوردگی ارتباط داره و این یعنی ممکنه چیزی رو اونطوری که واقعا هست نبینیم. ممکنه به یک انسان بیش از اندازه اعتماد کرده باشیم. ممکنه یک فرصت رو بیش از اندازه ایدئال دیده باشیم. ممکنه عاشق تصویری شده باشیم که از یک شخص ساختیم، نه خود اون شخص، و بعد ناگهان حقیقت خودش رو نشون میده. این همون جایی هست که نپتون میتونه یک سوال بسیار مهم از ما بپرسه. آیا چیزی که میبینی واقعا همون چیزیه که وجود داره یا فقط همون چیزیه که دوست داری وجود داشته باشه؟ این سوال ساده نیست، خصوصا وقتی که احساسات قوی هستن. 23 آگوست تصمیم بگیریم یا صبر کنیم؟ این سوالیه که ممکنه برای شما عزیزان توی ذهنتون ایجاد بشه و این مهمترین بخش هست. در چنین شرایطی سوال اصلی شاید این نباشه که چه کاری انجام بدم. سوال اصلی بهتره این باشه که آیا الان لازمه که انجامش بدم؟ و فرق بسیار بزرگی بین این دو سوال وجود داره. گاهی ما اونقدر روی پیدا کردن یک پاسخ تمرکز میکنیم که فراموش میکنیم شاید پاسخ درست فعلا هیچ کاری نکردنه. این به معنای ترسیدن نیست، به معنای ضعف نیست، به معنای از دست دادن فرصت هم نیست. گاهی صبر کردن خودش یک اقدام قدرتمنده. مراقب تصمیم‌های عجولانه‌تون باشید. اگر در این روزها احساس کردید که باید یک تصمیم بسیار بزرگ بگیرید، یک لحظه مکث کنید. اگر قرارداد مهمی امضا کنید، دوباره اون رو بخونید. اگر قراره خرید بزرگی انجام بدید، از خودتون بپرسید که اگه 3 روز دیگه هنوز همین احساسم رو داشتم، آیا باز هم این خرید رو انجام میدادم؟ اگر قرار رابطه ای رو تموم کنید، از خودتون بپرسید آیا من واقعا تصمیم گرفتم یا فقط از چیزی که الان احساس میکنم فرار میکنم؟ اگر کسی یک فرصت بزرگ به شما پیشنهاد داده فقط به خاطر اعتماد به اون شخص، لطفاً جواب مثبت ندید. خودتون پیشنهاد رو بررسی کنید، جزئیات رو بخونید و پیامدها رو ببینید و مهمتر از همه، تصمیمی که از روی هیجان گرفته میشه نیاز به بررسی دوباره داره. حالا انرژی پلوتو هم وارد ماجرا میشه. پلوتو از نگاه آسترولوژیک با تحول عمیق، پایان، رها کردن و تولد دوباره ارتباط داره. گاهی چیزی باید تموم بشه تا چیز دیگری شروع بشه و این پایان همیشه به معنای مرگ فیزیکی نیست. ممکنه یک عادت باشه، یک رابطه باشه، یک باور قدیمی باشه، یک تصویر اشتباه از خودمون باشه یا حتی داستانی باشه که سالها درباره خودمون تکرار کردیم. مثلا به عنوان مثال، من همیشه قربانی هستم، من نمیتونم موفق شم، من بدون این شخص نمیتونم زندگی کنم، من همیشه باید دیگران رو نجات بدم. گاهی چیزی که باید رها کنیم یک انسان نیست، یک نسخه قدیمی از خودمون هست. یکی از مفاهیمی که
در رابطه با این پیکربندی مطرح میشه به تعویق انداختن یا فرار از تصمیم هست. اما اینجا باید یک تفاوت مهم رو هم بفهمیم. دو نوع صبر وجود داره. یک نوع صبر از ترس میاد، میگیم نمیدونم چه کار کنم پس هیچ کاری نمی کنم، که این میتونه فرار باشه. اما نوع دوم صبر از آگاهی میاد، میگیم اطلاعات کافی ندارم پس فعلا تصمیم نمیگیرم. این دیگه فرار نیست، این خودکنترلی هست و شاید چیزی که در این دوره نیاز داریم دقیقاً همین باشه. نه عجله، نه فشار، بلکه مشاهده. این انرژی ها میتونن در روابط هم به شکل نمادین خودشون رو نشون بدن. مثلا ممکنه یک سوء تفاهم کوچیک خیلی سریع به یک دعوای بزرگ تبدیل بشه. یک جمله گفته بشه، طرف مقابل برداشت اشتباهی بکنه، شاید واکنش نشون بدید، اون هم واکنش شدیدتری به شما نشون بده و ناگهان اتفاقی که میتونستید با یک گفتگوی ساده حلش کنید تبدیل به یک بحران بشه. پس اگر در رابطه‌ای هستید و احساس کردید خشم شما بسیار شدید شده، شاید بهترین کار این نباشه که همون لحظه همه چیز رو حل کنید. گاهی باید بگید که الان عصبی هستی، اجازه بده کمی آرومتر بشی و بعد در موردش صحبت کنی. این جمله ساده میتونه جلوی بسیاری از تصمیم‌های غیر قابل برگشت رو بگیره. خب درباره مسائل مالی باید چه کار کنیم؟ در مورد مسائل مالی هم احتیاط اهمیت خیلی زیادی داره. اگر چیزی بیش از حد خوب به نظر میرسه بررسیش کنید. اگر کسی میگه که فقط امروز فرصت داری، بیشتر دقت کنید نه کمتر. اگر کسی شما رو برای تصمیم فوری تحت فشار میذاره، سوال کنید که چرا باید همین الان تصمیم بگیرم؟ فشار برای تصمیم فوری خودش اطلاعاتی درباره موقعیت به ما میده. گاهی بهترین تصمیم اینه که بگیم من فکر میکنم و بعد جواب میدم. و بریم سراغ پیام اصلی 23 آگوست. اگر بخوایم تمام این موضوع رو در یک جمله خلاصه کنیم، میگیم قبل از اینکه حرکت کنی مطمئن شو از روی آگاهی حرکت میکنی، نه از روی هیجان. مریخ به ما انرژی حرکت میده، ماه احساسات ما رو نشون میده، زحل از ما مسئولیت و صبر میخواد، نپتون از ما میخواد بین واقعیت و رویا تفاوت بذاریم و پلوتو از ما میپرسه که چه چیزی دیگه نباید با تو وارد مرحله بعدی زندگیت بشه. شاید 23 آگوست برای بعضی افراد یک روز کاملا عادی باشه و باید این نکته رو هم روشن کنم و بگم که این تفاصیل در چارچوب آسترولوژی و نجوم نمادین هستن و نباید به عنوان پیشبینی قطعی حوادث یا خشونت در نظر گرفته بشه. اما حتی اگر تمام این نمادها رو کنار بذاریم، یک پیام انسانی بسیار ارزشمند همچنان باقی میمونه. قبل از واکنش مکث کن. قبل از امضای قرارداد بخون. قبل از خرید بزرگ فکر کن. قبل از پایان دادن به رابطه آروم شو. قبل از اعتماد کردن بررسی کن و قبل از اینکه به خاطر ترس فرار کنی از خودت بپرس آیا واقعا باید فرار کنم یا فقط نیاز دارم چند لحظه مکث کنم؟ عزیزای دلم، شاید زندگی همیشه از ما نمیخواد که سریعتر حرکت کنیم. گاهی زندگی از ما میخواد که بهتر تصمیم بگیریم و تفاوت این دو خیلی بزرگه. اگر این روزها بین این دو انتخاب گیری کردی، اگر نمیدونی که باید حرکت کنی یا صبر کنی، اگر قلبت میگه برو اما عقلت میگه صبر کن، شاید لازم نیست همین الان جوابش رو پیدا کنی. گاهی کافیه که چند قدم عقب‌تر بری و کل تصویر رو ببینی و به نوعی شاهد باشی، چون وقتی احساسات فروکش میکنن چیزهایی رو میبینیم که در اوج هیجان نمیتونستیم ببینیم. و این هم از آپدیت انرژی 23 آگوست. حالا شما برای من بنویسید:
اول سوالی که همون ابتدای ویدیو پرسیده بودم، تمایل دارید ویدیوهای بعدی هم باهاتون به اشتراک گذاشته بشه؟ سوال دوم، چه انرژی هایی رو این روزا دارید تجربه میکنید؟ چه احساساتی دارید؟ یا کدوم یک از این پیام ها مربوط به روند زندگی شما بود توی همین روزهای آتی؟ حتما بنویسید و با من و دوستان عزیزتون به اشتراک بذارید. در نهایت با قلبم و با عشق به تک تکتون میگم که خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.